دیدین بعضی قهوه‌ها رو وقتی میخورین انقدر گسن که دهنتون خشک میشه و احساس میکنید هی باید آب بخورید؟ امروز میخوایم علل پدیده گسی در قهوه رو با هم بررسی کنیم و یاد بگیریم که چطور میتونیم تو فنجون کنترلش کنیم. من شاهین جهرومی هستم، به سرزمین قهوه خوش اومدید. حس گسی یا قابض بودن یک حس لامسه در دهانه که با ویژگی‌هایی از جمله حس خشکی، پاکرینگ یا درهم کشیدن و بعضاً زبری در سطح کام توصیف میشه. پس گسی یک طعم نیست بلکه یک حس فیزیکیه. علت به وجود اومدنش واکنش شیمیایی بعضی از ترکیبات موجود در مواد غذایی با پروتئین‌های موجود در بزاق ماست که باعث میشه این ترکیبات به پروتئین‌ها بچسبن و باعث رسوب کردنشون بشن. برای درک دقیق گسی میتونید به میوه‌هایی از جمله خرمالو یا موز نرسیده فکر کنید. عامل تشکیل دهنده حس گسی به اصطلاح تانن نامیده میشه. تانن ها مواد طبیعی هستند که در خیلی از میوه‌جات و سبزی‌ها وجود دارند و همینطور یکی از عوامل مهم در خیلی از نوشیدنی‌ها از جمله چای، آبجو و شراب هم هستند. اما برخلاف این نوشیدنی‌ها که گسی درشون مطلوب قلمداد میشه، در قهوه این پدیده برعکسه و اصولاً حس گسی بیش از حد در قهوه میتونه ناشی از قهوه بیکیفیت، عصاره‌گیری اوور اکسترکتد یا وجود پدیده چنلینگ در قهوه باشه. حالا ببینیم تانن ها اصلا چی هستن. تانن ها ترکیبات پلیفنولیکی هستن که در ساختارشون یک زنجیره بنزن و یک یا چند گروه هیدروکسیل از جمله استرها، متیل استرها و گلوکوزیدها وجود دارن. کلمه تانن در واقع از صنعت چرم وام گرفته شده، چرا که اونجا از این ترکیبات استفاده میکنن تا پوست رو دباغی کنن و از فاسد شدنش جلوگیری کنن و دوام پوست رو بیشتر کنن. یکی از منابع اصلی تانن در طبیعت پوست درخت بلوطه و چون این پوست به زبان سلتیک تن نامیده میشه، این ترکیبات رو به اصطلاح تانن نامیدن. امروزه هر ماده‌ای که این خاصیت رو داشته باشه، یعنی بتونه به پروتئین ها بچسبه، رو تانن مینامن. پس برخلاف خیلی از ترکیبات شیمیایی دیگه، تانن ها ساختار شیمیایی مشخصی ندارن، بلکه بر اساس این قابلیتشون هر ماده‌ای که بتونه این شرایط رو داشته باشه تانن نامیده میشه. اکثر تانن ها میتونن به 3 دسته کلی تانن های قابل آبکافت بر پایه گالیک اسید، تانن های فشرده بر پایه فلاوانول و فلوروتانن ها در جلبک قهوه‌ای دسته‌بندی بشن. اما این دسته‌بندی فقط محدود به اینها نمیشه. انواع دیگری از تانن ها هم کشف شدن و دانش ما در زمینه تانن دائم در حال گسترشه. در اوایل قرن 20 ترکیب تانن مانندی در قهوه کشف کردن و اسمش رو کافتنیک اسید گذاشتن. اما بعدها مشخص شد که این ترکیب در واقع تانن نبوده، بلکه مجموعه‌ای از مولکول‌های دیگه و به علاوه کلوروژنیک اسیدها بوده. این پدیده باعث شد که تدلینگل در کتاب هندبوک دماوریش که در سال 96 چاپ شد، وجود تانن‌ها در قهوه رو انکار کنه. اما میدونیم که بعد از اون تاریخ تحقیقات زیادی انجام شد و نشون داد که قهوه در واقع حاوی تانن‌ها هست. مثلا تحقیقی در سال 92 نشون داد که میزان تانن‌ها در قهوه روست شده تقریبا نصف میزان تانن در چای هست. حالا در مورد سودوتانن‌ها یا شبه تانن‌ها صحبت کنیم. همینطور که گفتیم، تانن‌ها با توجه به تواناییشون در چسبیدن به پروتئین‌ها و رسوب دادن اونها سنجیده میشن. برای سنجش اینکه یک ماده تانن هست یا نه، از یک سری تست‌هایی استفاده میشه و در هر تست نوع پروتئین مورد استفاده متفاوته. حالا تانن‌هایی هستن که در بعضی از این تست‌ها با توجه به نوع پروتئین به اون میچسبن، اما در تست‌های دیگه در واقع به پروتئین نمیچسبن و منفی میشن. مهمترین و معروفترین تست سنجش تانن تست پوست گلدبیتر نام داره که در واقع مرجع شناسایی تانن ها محسوب میشه. حالا یک سری از ترکیبات شیمیایی وجود دارن که در برخی از تست‌ها به پروتئین میچسبن، اما در تست گلدبیتر نتیجه منفی دارن. به این جور تانن ها شبه تانن یا سودوتانن گفته
گفته میشه و یکی از معروف ترین انواع این شبه تانن ها کلوروژنیک اسید ها هستن که همینطور که همه میدونید در قهوه به وفور وجود داره. اما اینجا یه مشکلی وجود داره. کلوروژنیک اسید ها به راحتی در آب حل میشن و حتی در بهترین دماوری هم به وفور در کاپ ما وجود دارن، پس نمیتونن عامل گسی باشن، چون اگر اینطور بود باید تمام قهوه‌های ما گس میبودن. پس ما اینجا باید دنبال در واقع مولکول‌های بزرگتر و سنگین‌تری باشیم که فقط در شرایطی که یک پارامتری در دماوری اشتباه بشه و یک مشکلی در دماوری پیش بیاد وارد فنجون ما بشن. مهمترین مظنونی که اینجا داریم دی کلوروژنیک اسیدها یا همون DCGA ها هستن که برخلاف کلوروژنیک اسیدها دارای 2 کافئیک اسید متصل به کوینیک اسید هستن و اتفاقا این DCGA ها تانن خیلی قوی تری هم هستن، یعنی خیلی محکمتر به پروتئین های بزاق میچسبن و همینطور DCGA ها اتفاقا در تمام مراجع علمی دنیا به عنوان تانن طبقه بندی شدن. در تحقیقات جدیدتری که در سال 2015 انجام شد، محققین با استفاده از تکنیک های مدرن تشخیص ترکیبات شیمیایی در کیک استفاده شده قهوه موفق شدن مواد تشکیل دهنده تانن های دیگری از جمله کاتچن که تانن موجود در چای هست و همینطور استرنجین که تانن موجود در شراب هست رو پیدا کردن. اما روش استخراج این ترکیبات شیمیایی نتیجه گیری رو خیلی مشکل میکنه که آیا واقعا این مواد تشکیل دهنده در قهوه تانن رو میسازن یا نه، اگرچه که محققین پیش بینی میکنن که این تانن ها در واقع در قهوه ساخته میشن. حالا ببینیم که این تانن ها از کجا در قهوه به وجود میان. اگر ما DCGA ها رو عامل اصلی گسی در قهوه قلمداد کنیم، میتونیم بفهمیم که یکی از مهمترین عامل تشکیل تانن ها برداشتن میوه های نارس از درخته. مثل تمام میوه های دیگه که در میوه های کال میزان تانن بیشتری داریم، در قهوه این اتفاق میفته و دانه هایی که از میوه های نارس برداشت شدن میزان DCGA بیشتری داره و این مسئله اهمیت برداشت دقیق و فراوری درست رو در قهوه بیش از پیش پررنگ میکنه. یعنی اگر قهوه‌ای کیفیت برداشت بدی داشته باشه یا از روش‌های برداشت ماشینی سنتی درش استفاده شده باشه، قطعاً در فنجان ما حس گسی بیشتری ایجاد میکنه. از طرف دیگه همینطور که میدونید این DCGA ها مکانیزم دفاعی گیاه قهوه در برابر آفات و حشرات هستند و به همین شکل در قهوه روبوستا میزان DCGA ها بیشتر از قهوه عربیکاست و این میتونه تلخی و گسی بیشتر قهوه روبوستا رو توضیح بده. در تحقیقات دیگری نشان داده شده که تفاوت‌های اقلیمی و همینطور تفاوت‌های ژنتیکی در جوهه‌های قهوه هم باعث تفاوت در میزان تانن‌ها در قهوه‌های مختلف بشه، اما علت دقیق این پدیده همچنان نیاز به تحقیق بیشتر داره و مقاله معتبری در این زمینه در دسترس نیست. اما رست قهوه هم میتونه بر دریافت حسی ما از گسی تاثیر بذاره. اولا برخلاف باور عموم هر چقدر رست ما به سمت دارکتر پیش بره، میزان بیشتری از کلوروژنیک اسیدها تجزیه میشن و این یعنی قهوه‌های دارک رستر میزان گسی کمتری دارن نسبت به قهوه‌های لایت و میدیوم روست. اما البته همینطور که میدونیم خب قهوه‌های دارک روست تاثیرات طعمی دیگری از جمله بر تلخی میذارن، اما صرفاً در مورد گسی هر چقدر رست دیولپمنت بیشتری داشته باشه میزان گسی درش کمتر میشه. از طرف دیگر آندر دیولپمنت هم میتونه باعث گس شدن بشه. این نظر اسکات راوه. اون میگه اگر به هر دلیلی قهوه ما آندر دیولپ بشه، حالا چه از دیولپمنت تایم کوتاه نشأت بگیره، چه از پیک ریت آف رایز خیلی بالا و کنترل نشده، چه از دمای شارژ بالا، زمان رست کوتاه یا استفاده از دانه‌های سبز سرد، تمام این موارد اگر باعث آندر دیولپ شدن قهوه بشن، گسی در قهوه افزایش پیدا میکنه. حالا ببینیم که مکانیزم گسی در کام ما چیه. این باعث میشه تا بتونیم تاثیر پارامترهای تاثیرگذار بر گسی رو بر دریافت حسیمون بسنجیم و بتونیم تا حد زیادی از بروز خطاهای حسی در زمینه گسی جلوگیری کنیم.
حس گسی در واقع واکنش ترکیبات گس کننده با اجزاء مختلف کام و دهان ما از جمله بافت‌های دهانی، پروتئین‌های غشای سلولی، سلول‌های پوششی و همینطور گیرنده‌های مکانیکی و شیمیایی سطح دهانه. بنابراین این حس صرفاً به خاطر کاهش لغزندگی دهان به وجود نمیاد، بلکه مجموعه پیچیده‌ای از عوامل در حس گسی تاثیرگذارند. سطح داخلی دهان ما با لایه‌ای از بزاق پوشیده شده که وظیفه اصلیش نرمی و روان کنندگیه. وقتی ما غذا یا نوشیدنی میخوریم این لایه آسیب میبینه. لایه بزاقی خود شامل دو بخشه، یک بخش متحرک که به راحتی پاک میشه و لایه نازکی که پلیکل نام داره و توسط پیوندهای کووالانسی به سلولهای سطحی دهان چسبیده. ضخامت این لایه 2 الی 100 نانومتره و وقتی آسیب میبینه باعث میشه که گیرنده ها و سلول ها در معرض ترکیبات گس کننده قرار بگیرن و این پدیده باعث میشه که آبگریزی در سطح دهان بیشتر و استکاک هم بیشتر بشه. طبق مطالعات گیبینز و کارپنتر تماس مواد گس کننده با بزاق باعث مجموعه ای از تغییرات در سطح دهان میشن، از جمله ته‌نشینی پروتئین ها، تخریب لایه پلیکل، کاهش خاصیت روان کنندگی بزاق، تحریک گیرنده های حسی چه شیمیایی چه مکانیکی و همینطور جمع شدگی بافت دهانی. مجموعه این تغییرات باعث ایجاد حس گسی در دهان میشه. پیچیدگی حس گسی باعث میشه که نتونیم اونو به درستی از حسای دیگه در دهان تمیز بدیم. مثلا لی و لالس نشون دادن که تلخی میتونه خیلی وقتا با گسی اشتباه گرفته بشه، چون خیلی از ترکیبات شیمیایی میتونن این دوتا حس رو با هم ایجاد کنن. در یه مطالعه دیگه اومدن اثر تلخی و گسی چند تا ماده غذایی از جمله کافئین، کوینین و شراب رو با هم مقایسه کردن. این تست ها بعد از 120 ثانیه از مصرف این مواد انجام شد و جالب اینجا بود که مشاهده کردن گسی و تلخی به آرومی شروع به شکل گیری کردن و اثرشون هم تا مدتی ماندگار بود. حسای دیگری مثل زبری و خشکی هم در همین بازه خودشون رو نشون دادن. با این حال وقتی از ترکیبات مشخصاً گس کننده استفاده شد، مشاهده کردن که حس تلخی و گسی از لحاظ زمانبندی بروزشون با هم متفاوته. تلخی زودتر در کام شکل میگیره، اما گسی نیاز به مدتی زمان داره تا کم کم خودشو نشون بده. در واقع دیدن حدود 15 ثانیه طول میکشه تا حس گسی شکل بگیره و این حس تا 5 دقیقه هم میتونه ماندگار باشه. به علاوه گسی میتونه بر دریافت حسی ما از طعم‌های دیگه هم تاثیر بذاره. برای اینکه این مبحث رو جمع‌بندی کنیم این نکته هم باید اضافه کنیم که عوامل زیادی هستن که بر دریافت ما از حس گسی تاثیر گذارن، از جمله ترکیب بزاق، pH و دمای داخل دهان، ویژگی‌های سطحی بافت دهان و همینطور ترکیبات موجود در مایع دهانی. اگر مواد غذایی اسیدی باشن، یعنی pH پایینی داشته باشیم، دریافت حس گسی بیشتر میشه، چرا که ترکیبات فنولیک در این حالت بیشتر به حالت غیر یونیزه در میان و تمایلشون برای اتصال به پروتئین‌های بزاقی از طریق پیوند هیدروژنی بیشتر میشه. نکته بعدی در مورد دماست. دهان یک ناحیه با جریان خون زیاده و این یعنی وقتی شما غذای داغ یا سرد بخورین سریع دمای دهانتون به حالت نرمال برمیگرده. اما میدونیم که دما تاثیر مهمی بر چکگیری ترکیبات گس داره. در واقع وقتی دما بالاتر باشه تمایل ترکیبات پلیفنولی برای اتصال با پروتئین ها بیشتر میشه و دریافت ما از حس گسی افزایش پیدا میکنه. برای همین هم هست که مثلا ما توی قهوه سرد حس گسی کمتری احساس میکنیم تا قهوه گرم، یا حتی مثلا وقتی کولد برو دمای خیلی خنک‌تری داره گسی کمتری توش احساس میکنیم، اما وقتی رفته رفته دما افزایش پیدا میکنه و به دمای محیط نزدیک میشیم کم کم شروع میکنیم به دریافت حس گسی. اضافه کردن پلیساکاریدها به غذا میتونه دریافت ما رو نسبت به گسی تغییر بده، چرا که پلیساکاریدها میتونن با ترکیبات فنولیک از جمله تانن ها در چسبیدنشون به پروتئین ها رقابت کنن و میزان رسوب پروتئینی رو کمتر کنن و در نتیجه کاهش حس گسی رو در بر داشته باشن.
و اما بحث شیرین تانن‌ها در دماوری. بیایم اول یه مقایسه بین قهوه و شراب داشته باشیم. علت این که شراب دارای میزان زیادی از تانن‌هاست ولی این گسی درش مطلوب ارزیابی میشه تا حد زیادی به TDS شراب برمیگرده. TDS این نوشیدنی یه رنج استانداردی بین 1.3 تا 3% داره که نسبت به قهوه‌های دمی که میدونید TDS مطلوبی بین 1.25 تا 1.45% دارن، خب غلظت خیلی بیشتریه و همین غلظت بیشتر باعث میشه که این تانن‌ها در تعامل طعمی بیشتری با ترکیبات دیگر قرار بگیرن و در واقع بالانس بشن. اما در قهوه‌های دمی این اتفاق نمیفته و به علت غلظت کمتر تانن‌ها میتونن بقیه ویژگی‌های حسی رو تحت تاثیر قرار بدن. حالا همین کیس رو میتونیم برای اسپرسو هم در نظر بگیریم. به علت غلظت بالای اسپرسو، وجود تانن‌ها در این نوشیدنی که میدونیم به علت فشار در اسپرسو خیلی بیشتر از قهوه‌های دمی هم هستن، اما این تانن‌ها با ویژگی‌های حسی دیگر در تعامل دلنشین‌تری قرار میگیرن و حتی در حالت میانه و متعادل این تانن‌ها میتونن به پیچیدگی طعمی و حس دهانی قهوه اسپرسو کمک هم بکنن. خوشبختانه تانن‌ها مولکول‌های بزرگی دارن و این یعنی در دماوری خیلی راحت نمیتونیم اونا رو استخراج کنیم. در مقایسه با ترکیبات شیمیایی دیگه مثل کافئین و اسیدها که خیلی راحت حل میشن، حل کردن این تانن‌ها در قهوه کار سخت‌تریه و خب این برای ما خبر خوبیه. حالا اگر به قهوه‌های دمی به روش همجواری نگاه کنیم، تو این جور قهوه‌ها ما اصولاً مشکل گسی نداریم. چرا؟ چون در این جور قهوه‌ها ما خیلی با ملایمت بیشتری قهوه رو عصاره‌گیری می‌کنیم. چرا؟ چون از گرایند سایز درشتری استفاده می‌کنیم و بستر قهوه رو خیلی اجیتیت نمی‌کنیم. به علاوه در روش‌های همجواری چون آب تازه قسمت‌های محدودی از قهوه رو بیش از حد عصاره‌گیری نمی‌کنن، این خودش باعث کم شدن گسی در این روش‌های دماوری میشه. به یاد داشته باشید که همیشه آب تازه قدرت حلالیت خیلی بیشتری نسبت به آب تغلیظ شده داره. اما همینطور که میدونید در قهوه‌های همجواری به علت فیلتر نشدن ذرات ریز، خب قهوه‌های خیلی شفاف و سرزنده‌ای نمیتونیم داشته باشیم. برای همین هم هست که اکثر ماها روش‌های چکانه‌ای رو بیشتر ترجیح میدیم. اما این روش‌ها همیشه در معرض خطر گس شدن هستن. چرا؟ چون در این روش‌ها احتمال وجود چنلینگ بسیار زیاده. یعنی آب تازه مسیرهای از پیش مشخص شده ای رو برای عبور انتخاب میکنه و در طول این مسیرها قسمت‌هایی از قهوه رو دچار اوور اکسترکشن موضعی میکنه و این یعنی تانن‌های بیشتری رو از اون نواحی استخراج میکنه و ورود این تانن‌ها به قهوه ما باعث ایجاد حس گسی میشه. حالا میخوایم تأثیر پارامترهای مختلف دماوری بر گسی رو بررسی کنیم. اولیش دماست. ترکیبات شیمیایی مختلف نمودار انحلال پذیری متفاوتی نسبت به دمای آب دارند. این یعنی بعضی ترکیبات در دمای پایینتر آب استخراج میشن و بعضی ها در دمای بالاتر و همینطور نمودار سرعت استخراج این ترکیبات با هم متفاوته که اگر این مسئله وجود نداشت این معنی رو میداد که تمام ترکیبات شیمیایی در قهوه استخراج میشدن، فقط سرعت هاشون با هم متفاوت بود. اما الان که نمودار انحلال پذیری های متفاوت داریم، این به این معنیه که تغییرات در دما باعث تغییرات عمده در پروفایل عطر و طعم قهوه میشه. این مورد در مورد ترکیبات گس کننده خیلی خاصه، چون که این ترکیبات به طور خاص در دماهای آب خیلی بالا قابل حلن و این برای ما خیلی خبر خوبیه. چرا که اگر در دماهای پایینتر این ترکیبات حل میشدن، مثل ترکیبات جذاب قهوه در کاپ ما ورود پیدا میکردن و این باعث میشد که تمام قهوه ها گس بشن. پس نتیجه میگیریم که ترکیبات گس کننده در قهوه ما حل نمیشن و به شکل ذرات حل نشده در اسلری باقی میمونن. و همینطور که میدونید اگر ما بتونیم یک جریان آب ملایم و یک نواخت دماوریمون رو انجام بدیم و از طرف دیگه ضخامت بستر قهوهمون به اندازه کافی زیاد باشه و بستر یک نواخت و یک دستی هم داشته باشیم، خود این بستر میتونه بخش عمده‌ای از این ترکیبات گس رو فیلتر کنه
داره. در واقع بستر قهوه ضخیم حتی بهتر از یک فیلتر کاغذی توانایی فیلتر کردن ترکیبات ناخواسته در قهوه رو داره. حالا اگر جریان آب یک نواخت نباشه، این به دو شکل میتونه باعث افزایش گسی بشه. یکی به شکل چنلینگ که همینطور که گفتیم عبور آب از مسیرهایی که در اثر اوور اکسترکشن ترکیبات گس بیشتری آزاد میکنه، یا به شکل بایپاس شدن از کناره های فیلتر. اما نکته بعدی در کنترل گسی گراینگ سایزه. اگر ما از گراینگ سایز خیلی ریز استفاده کنیم، در واقع داریم سلول های بیشتری از قهوه رو میشکنیم و این یعنی که در واقع سطح تماس قهوه رو با آب بیشتر میکنیم و آب کار راحت تری برای استخراج این ترکیبات گس و ورودشون به اسلری پیدا میکنه. در واقع اگر ما فکر کنیم که ذرات گس به شکل حل نشده وارد اسلری میشن، اگر گراینگ سایز درشت‌تر باشه، اون ترکیبات گسی که داخل سلول های شکسته نشده وجود دارن اصلا وارد اسلری هم نمیشن. اما وقتی گراینگ سایز خیلی ریز باشه، ذرات بیشتری، سلول های بیشتری شکسته میشن، ذرات بیشتری وارد اسلری میشن و در این حالت هر چقدر هم بستر ما ضخیم باشه و هر چقدر هم بسترمون توانایی فیلتراسیون خوبی داشته باشه، باز هم نمیتونیم جلوی ورود همه این ترکیبات گس به فنجونمون رو بگیریم. نکته بعدی در مورد فشاره. هر چقدر ما فشار رو در دماوری افزایش بدیم، میزان گسی رو هم افزایش میدیم. جیمز هافمن کشف کرد که حتی در مورد ایروپرس هم وقتی شما ایروپرس رو محکم‌تر فشار میدید، در واقع فنجان گستری ایجاد میکنید. در مورد اسپرسو هم که قبلا توضیح دادیم. یکی دیگه از راهکارهای کنترل گسی کاهش دماست. استفاده از آب با دمای پایین‌تر برای دماوری میتونه تقریبا گسی رو به طور کامل از بین ببره. اما این تکنیک به قیمت از بین رفتن شفافیت، سرزندگی و اسیدیته جذاب قهوه مونه. برای همین نمیتونه خیلی راهکار کاربردی باشه. ولی اینو بگم که حتی با دمای پایین‌تر میتونید گراینگ سایز خیلی ریز استفاده کنید، درصد عصاره‌گیری بالایی داشته باشید، اما از سرزندگی کاپتون کم میشه. تجربه شخصی خود من نشون میده که این کاهش دما در مورد قهوه‌های بلند، قهوه‌های روبوستادار در عصاره‌گیری اسپرسو میتونه راهکار جالبی باشه برای اینکه بتونیم تلخی و گسی زننده کاپمون رو کاهش بدیم. حالا یه ذره هم به چای اشاره کنیم. چرا در چای سبز مجبوریم آب رو تا دمای 70 درجه نگه داریم و بالاتر نبریم و اگر با آب داغ دماوریمون رو انجام بدیم باعث حس گسی زننده در چای سبز میشه؟ این توضیحش ساده است. به خاطر اینکه چای سبز ترکیبات شیمیایی دیگری هم داره که حامل طعمای تلخ و گسن و این ترکیبات در دمای پایین‌تر هم قابل حلن و وارد فنجون ما میشن. پس اگر میخوایم در چای سبز از این ترکیبات گس جلوگیری کنیم، مجبوریم دمامون رو پایین نگه داریم. اما در چای سیاه به خاطر فراوری که روی برگای چای میشه، باعث تغییر ساختار شیمیایی و دیناتوره شدن این ترکیبات مزاحم میشه و برای همینه که در چای سیاه میتونیم از آب با دمای بالاتر استفاده کنیم و همچنان طعمای جذابی داشته باشیم. حالا شاید قهوه هم شبیه چای سبز باشه، یعنی برای قهوه هم باید دمای آبمون رو کنترل کنیم تا از حل شدن اون ترکیبات گس جلوگیری کنیم. فقط آستانه دمایی در چای سبز 70 درجه است، در قهوه یه چیز حدود 95 درجه. نکته بعدی در مورد قهوه‌های دیکفه. این جور قهوه‌ها عملاً حس گسی ندارن. این احتمالاً به خاطر اینه که دونه‌های سبز دیکف نسبت به گسی مقاومن. حالا چرا؟ چون احتمالاً در فرایند دیکف سازی این ترکیبات مزاحم گس یا تحت تاثیرات شیمیایی قرار گرفتن یا به طور کل از بین رفتن. حالا اگر بخوایم بر اساس نظریات جاناتان گانیه یک راهکار عملی برای کنترل گسی در دماوری ارائه بدیم، میتونیم بگیم که اولا این ترکیبات گس بسیار سنگینن و سخت در آب حل میشن. پس بیشتر به جای اینکه در عصاره ما حل بشن، به شکل
ترکیبات حل نشده در اسلری باقی میمونن و در نهایت کنترل گسی بیشتر برمیگرده به توانایی ما در فیلتراسیون مناسب بستر قهوه. بهترین راه فیلتراسیون استفاده از یک بستر ضخیم و یک نواخت قهوه است که آب خیلی آهسته و یک نواخت از این بستر عبور کنه. اما اگر ما قهوه‌مون رو بیش از حد ریز گرایند کنیم دیگه انقدر سلول‌های قهوه رو میشکنیم که تعداد ترکیبات گسمون زیاد میشه و حتی دیگه ضخیم‌ترین و یک نواخت‌ترین بستر هم نمیتونه اونا رو فیلتر کنه و قطعاً فنجان گسی خواهیم داشت. یه راه دیگه استفاده از آب با دمای پایین مثلا در حدود 70 درجه است که باعث میشه تقریبا هیچ ترکیب گسی در قهوه‌مون حل نشه. اما همینطور که گفتیم این میتونه از اون طعمای جذاب و سرزندگی قهوه‌مون کم کنه. حالا اسکات راو یک الگوریتمی پیشنهاد کرده که اگر در یک دماوری با گسی مواجه شدیم چطور میتونیم مرحله به مرحله پیش بریم و علت اون رو شناسایی کنیم یا مرتفعش کنیم. اگر شما قبلا از همون بچ رست یک قهوه غیر گس دم کردید اینجا نشون میده که احتمالاً مشکل از اوور اکسترکشن یا چنلینگه. پس کاری که باید بکنید باید دوباره قهوه رو دم کنید ولی این بار با تکنیک بهتر یا با گرایند سایز کمی درشتر به امید اینکه بتونیم این دفعه جلوی چنلینگ رو بگیریم. اما اگر به هر دلیلی نتونستیم این کارو بکنیم یا قهوهمون بازم گس شد باید بریم سراغ کاپینگ. باید قهوه رو به شکل کاپینگ ارزیابی کنید و ببینید آیا در کاپ هم قهوه گس هست یا نه. اگر در کاپ احساس گسی کردید قطعا دیگه مشکل از چنلینگ نبوده و باید بریم سراغ رست یا ارزیابی دونه های سبزمون. اگر شما در بچ های مختلف قهوه‌تون از یک رست تو بعضی از این قهوه احساس گسی میکنید و تو بعضی ها نمی کنید این یعنی اینکه شما در بعضی از بچ های رستتون با مشکل آندر دیولپ مواجهید، یعنی قهوه‌تون به اندازه کافی در بعضی از بچ ها دیولپ نشده و احساس گسی ناشی از رسته. اما اگر در تمام بچ های رستتون که مطمئنید حداقل دیگه بعضی هاشون آندر دیولپ نیستن در تمام این بچ ها مشکل گسی رو داشتید این دیگه نشون میده که اون قهوه‌تون از گیلاس‌های نارس استفاده شده و مشکل گسی رو در دونه سبزتون باید جستجو کنید. در آخر کمی هم راجع به تاثیرات سلامتی تانن‌ها صحبت کنیم. این مواد همینطور که میدونید برای سلامتی مفیدن و مخصوصا مهمترین فایدهشون برای ما خاصیت آنتی اکسیدانیشونه که باعث میشه از آسیب سلولی در اثر فعالیت رادیکال‌های آزاد در بدن جلوگیری کنن. به علاوه تحقیقاتی هم انجام شده که نشون میده تانن‌ها میتونن باعث رشد باکتری‌های مفید در سیستم گوارش ما بشن. اما مثل هر چیز خوبی در دنیا تانن‌ها هم باید به مودریشن استفاده بشن و مصرف بیش از حد اونها میتونه باعث مشکلاتی از جمله پلاک دهانی یا بروز مشکلات گوارشی از جمله دلدرد و تهوع بشه. از طرف دیگه هم چون تانن‌ها مانع جذب آهن و پروتئین غذا میشن توصیه میشه که چای و قهوه همراه یا قبل و بعد وعده‌های غذایی مصرف نشه. در آخر اگر این ویدیو براتون مفید بود لطفاً اونو با دوستای کافی لاورتون به اشتراک بذارید و تو کانال من سابسکرایب کنید. همینطور که همیشه گفتم اگر قهوه نبود ما الان اینجا نبودیم. مواظب خودتون باشید، مواظب همدیگه باشید و با عشق زندگی کنید. چی شد؟ الان داری ضبط می‌کنی برم؟ نکته بعدی در مورد قهوه‌های دیکف. چی شد؟ مولکول چیه؟ برای همین هم نمیدونم برای همینشو بی خود گفتم بلکه به طور ترک به شکل